میدونستی عطر یارا از یه افسانه عربی الهام گرفته؟ میگن یه زمانی توی یکی از شهرهای جنوب عربستان یه دختری بوده به اسم یارا. همه ازش حرف میزدن و شیفته زیبایی و وقارش بودن. میگفتن زیباترین زنیه که تا حالا تو زندگیشون دیدن. ولی خودش هیچ وقت دنبال جلب توجه نبود. همیشه خیلی ساده و پوشیده بود. حتی خیلی‌ها میگفتن صداشو تا حالا نشنیدیم از بس آروم بوده. مردم عربستان معتقد بودن این دختر در این آرومی یه وقار و قدرت خاصی رو داره نشون میده. واقعا هم اسمش برازندش بوده. یارا به معنی زن زیبا و لطیفه. برند لطافه وقتی این قصه رو میشنوه تصمیم میگیره یه عطری بسازه که دقیقاً همین حس رو هم منتقل کنه. یه بوی لطیف و ساده ولی پر از حس اعتماد به نفس. اما چی شد که یه عطر عربی که نه سلبریتی‌ها تبلیغش کردن نه یه اسم خارجی داشت، خیلی زود تو ایران و خاورمیانه محبوب دلها شد. چون بوش دقیقاً مثل اون قصه است. آروم و بی ادعا ولی موندگار. اولش یه بوی گل ارکیده و پرتقال میپیچه. یه حس تمیزی و روشن مثل یه لباس تازه شسته شده. بعد وانیل و مشک و سفید میان بالا. یه گرمای ملایم که یاد عشق و آرامش میندازه آدمو. یه بویی که در عین لطافت جسارت رو تعریف میکنه. یارا فقط یه عطر نیست، یه یاداوریه از زنایی که میخوان خودشون خاص باشن. نه دنبال دیده شدنن، نه اغوا، فقط خودشونن.